भी तो मैं नहीं ये मेरे हमनवा चाहते हैं दरमिया फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी خالد اونا هنوز نیومدن. من خیلی نگرانم. بابا آخه اعمال چقدر طول میکشن. من از این چیزا خبر ندارم. حتما یه کاری دارن میکنن دیگه. آقا ارشاد اون هیولا رو تسخیر میکنه دیگه. آره فکر کنم همینطوره. مگه نمیبینی هر چی تا حالا گفته کاملا درست از آب در اومده. من که دلم میگه اون هر کاری که میکنه، هر دعایی که میخونه، هر اعمالی که انجام میده بالاخره یه اثری داره دیگه. حتما یه نتیجه‌ای داره. خدا رحم کنه. فقط همه چی به خیر بگذره بعدش پسرمو زن میدم به قرآن. اوه آفرین خوشم اومد. یعنی هنوز فکر میکنی خواهر دخترشو بهت میده؟ آره من ماریا رو نمیگم، دارم کارنو میگم. اوه کارن ماشاءالله آخر عقلت سر جاش اومد. خوبه حداقل قد گوهر رو فهمیدی. ولی اینم یه مشکلی داره. مادر کارن چطوری قبول میکنه؟ بابا کارن هنوزم که هنوزه پسرمو دوست داره. بعدشم اون تک دختر افشان حرفشو زمین نمیزنه. آخر سر مامانشو راضی میکنه. مطمئنم. باشه حالا میبینی. فعلا یه چایی بهم بده. خیلی خوابم میاد. بعدم نمیخوام تا نیومدن بخوابم. خیلی استرس دارم. اون همه غذا خوردی خوابتم میاد. چایی هم که میخوای بخوری. من وقتی استرس دارم نه گشنم میشه نه خوابم میگیره. تو چته؟ سخنرانی تو کردی؟ باشه برو چایی بذار لطفاً. لطفاً بعدم سعی کن امروز خوب درستش کنی. آخه هر روز تو درست میکنی. لطفاً. خانم کوچیک امروز دلم میخواد بهتون بگم حضرت بیبی این قسمت 2-3 روز دیگه باز میشه. دارم دعا میخونم که اجنه رو تسخیر کنم. تصمیممو گرفتم. ولی این حداقل 4 روز طول میکشه. آره ولی 3 روزه هم انجام میشه. یعنی اعمال فوری رو انجام میدین خانم کوچیک؟ من زندگیمو هدر نمیدم دلنواز. تا الانشم خیلی وقت هدر دادم. من هدف خواهرم رو تکمیل میکنم. خیلی اشتباه میکردم. خیلی زیاد. من هیچ وقت تو کار شما دوتا دخالت نکردم. ولی میشه یه چیزی بگم؟ حضرت بیبی واقعا عاشق شما بود. عشقی که هیچ کسی به هیچ کس دیگه نداره. بعد از رفتن حضرت شاه حضرت بیبی هیچ وقت نذاشت کم بوده چیزی رو حس کنید. به همه نیازهای شما بیشتر از خودش اهمیت میداد. این حرفا رو ول کن. دعا به موقع تموم شد؟ اگه به موقع تموم نمیشد که من از بین میرفتم. اونا کجان؟ فؤاد و اون عالم زندن یا تو؟ راستش رو بخواین حضرت بیبی دلنواز تا حالا جون کسی رو نگرفته. ولی من خیلی عصبانی بودم. شاید امروز واقعا جون یکی رو میگرفتم. شاید دست از سر فؤاد بر نمیداشتم. خوب شد اون آقا جلومو گرفت. دلنواز تو واقعا فؤاد رو دوست داری؟ خیلی زیاد خانم کوچیک. کاش میتونستم یه کاری کنم باور کنه. ولی الان حتی اگر بمیرم من باور نمیکنه. این حرف درسته دلنواز.
ولی بمیریم فؤاد باورت نمیکنه. یعنی چی خانم کوچیک؟ عشق با زور و اجبار به دست نمیاد دلنواز. باید از ته دل پیش بیاد. ولی آقا از ته دلش منو دوست داره. من خودم حس کردم خانم کوچیک. من جادویی نکردم، جادوی خودش بود که پیش رفت تا جایی که حتی کارنم فراموش کرده بود. مگه میشه عشق اولو فراموش کرد دلنواز؟ آره، اگه علاقت زیاد باشه میتونی اولین عشقتم فراموش کنی. منم همین کارو کردم خانم کوچیک. اینطوری عاشق نمیشن دلنواز. تو بری تو جسم کارن، فؤادو به زور اجبار کنی. نمیتونی تو دلش نسبت به خودت عشق ایجاد کنی. عشق تو شکست میخوره دلنواز، شکست میخوره. گفتش که اون خیلی قویه، خودشم خیلی علمشو نداره، بچه کوچیک داره، نمیتونه بهش مسلط بشه. خاله تو که میگفتی اون خیلی عالمه، میگی بیمارها رو سالم میکنه. سلامتی که دست خداست. اینا چیکار میتونن بکنن؟ همین کارو میتونن بکنن دیگه. میتونن اعمال به جا بیارن، میتونن تلاششون رو بکنن و میتونن یه دعایی بخونن. دیگه چه کاری میکنن؟ بابا جان منظور منم همینه دیگه. وضعیت همونطوری سر جاشه که بود. حالا چی میشه خالت؟ معلومه دیگه، باید یه عارف و درویش دیگر رو پیدا کنیم، از اون عاقل‌تر، از اون بزرگتر. خاله تو به ارشاد آقا بگو چه اعمالی میخواست انجام بده. محصور کردن. حداقل اون کارو برای خونمون بکنه، حداقل ما حفاظت میشیم. آره، محافظت از خونه کارن مهمترم هست. ببینیم آقا ارشاد این کارو میتونه بکنه یا نه. ولی اون خیلی از دلنواز ترسیده. بابا اون عاقل عالم، خونه خودشو محصور کرده، خونه ما رو هم محفوظ کنه. خالد من خیلی میترسم. من فردا باش حرف میزنم، اگه راضی بشه. فکر نکنم از این کار بترسه. جهانارا؟ کیه؟ آصف. جهانارا ببین چی میگم. بهت که گفته بودم هیچ حرفی باهات ندارم. ببین من مجبور بودم، حداقل یه فرصت بهم بده حرف بزنم. داری جلوی مردم محل منو انگشت نما میکنی؟ هیچ حرفی باهات ندارم. جهانارا ببین، میخواستم همه چی رو بهت بگم، ولی از عصبانیت تو ناراحتیت میترسیدم. اولش که خواهرت مخالف ازدواجمون بود، نمیخواستم دوباره از دست بدمت. جهانارا حداقل بذار برات توضیح بدم. در رو باز کن یه لحظه. جهانارا شما؟ اگه میدونستم شما اومدین به پسرم میگفتم دم در باهاتون حرفم نزنه. سلام آقا ارشاد. علیک السلام. ببینید آقا خالد، تو این قضیه هیچ کمکی نمیتونم بکنم. من ناراحتیتون رو درک میکنم، ولی عذرخواهی میکنم. ببینید آقا ارشاد، ما حرفمون این نیست که جونمون رو از دستش نجات بدیم. فقط همین یک کار رو بکنین که حداقل خونمون از دستش محفوظ باشه. همچین اعمالی رو انجام بدین. لطفاً درک کنین، ما کاری ازتون نمیخوایم که نتونین. ما فقط همون چیزی رو میخوایم که از عهده‌تون برمیاد که میتونید انجام بدین. من دلنواز خیلی خوب میشناسم. برای اینکه منو به دست بیاره هر کاری ازش سر میزنه. میتونه هر آسیبی به کارن بزنه. لطفاً آقا ارشاد نه نیارین لطفاً. آخه شماها چرا متوجه نیستین؟ من
من تو این مورد کاملا دستم بسته است. اگه اعمالی به جا بیارم اون دشمن من میشه. منم نمیتونم هیچ جور دشمنی اونو تحمل کنم. آقا ارشاد، هر عملی که حواسشو از ما پرت کنه که اون متوجه شما هم نشه، شما هم فراموش کنه، همین. آقا خالد، شما چرا متوجه حرف من نمیشید؟ من هیچ اعمالی بلد نیستم که بتونم حواس اجنه رو پرت کنم. آها یه راهی هست. چی؟ بگی. فؤاد، تو برای اینکه ببینیش باید بری خونه بهادرآباد. اون خیلی تو رو دوست داره. وقتی تو پیشش باشی همه توجهش سمت توه. تو این فرصت هم من اعمال رو انجام میدم، چون که اون اسیر عشق توه. حواسش جای دیگه ای نمیره. آره، راهش همینه. ولی آقا ارشاد، ما چطوری میتونیم فؤادو بفرستیم پیشش؟ آقا خالد، من که بهتون گفتم اون اینو دوست داره. هیچ آسیبی هم بهش نمیزنه. این نخی هم که به دست فؤاد بسته شده اونقدر قوی هست که میتونه از شر هر جنی محافظتش کنه. این نخ رو هر کسی که ببنده میتونه از شر هر موجودی مثل دلنواز در امان بمونه. باشه. شما الکی از مدرسه مرخصی گرفتین. الکی؟ تو همچین اوضاعی پس چی کار میکردم دختر؟ پس میخواین همه عمرمون رو تو ترس زندگی کنیم؟ من از تهدیدای اون نمیترسم مامان. بازم دست از صحبت کردن با فؤاد بر نمیدارم. دخترم، اون جنزاده است. مثل من و تو که نیست. نمیشه باهاش در افتاد. کاش اون درویش رو دوباره ببینم. اون حتما یه راه چاره‌ای داره که بخواد ما رو از این مصیبت نجات بده مامان. وقتی میتونه به هم بگه که اون نخو واسه فؤاد بردارم، حتما یه چاره‌ای واسه اینم داره. بهش چی گفته بود دخترم؟ ببینم نخو از مزار آوردی دیگه. آره. آها، خب پس باز میتونی نخ بیاری دیگه. میگفتی اونجا یه ذریح داره که ازش نخ و این چیزا رو آوردی دیگه. آها. خونه آصف بودم. آهان، ولی چرا به من میگی؟ زنش یه دختر خاله داره. خیلی هم خوشگله. نمیخوام هیچ حرفی در این مورد بشنوم. شما خودت گفتی برم ببینم چه خبره. خانم کوچیک 3 بچه داره. 2 پسر، 1 دختر. دلنواز، چرا متوجه نمیشی؟ نمیخوام چیزی در مورد آصف بشنوم. چرا؟ آدمی که اینقدر بدجور فریبتون داد نمیخواین ازش انتقام بگیرین؟ کی بهت گفته که میخوام از آصف انتقام بگیرم؟ دلنواز، تو ادعا داری که عاشقی ولی دوست داشتن رو نمیشناسی. انتقام گرفتن که برای دشمنه است، نه برای اونایی که دوستشون داری. کسی رو که دوست داری به خاطرش میخوای از خودت انتقام بگیری، میخوای خودتو بکشی، ولی از اون انتقام نمیگیری. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد.
به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. فؤاد، تو برای اینکه ببینیش باید بری خونه بهادرآباد. اون خیلی تو رو دوست داره. وقتی تو پیشش باشی همه ی توجهش سمت توه. تو این فرصت هم من اعمالو انجام میدم، چون که اون اسیر عشق توه. حواسش جای دیگه ای نمیره. آره، راهش همینه. دلنواز، دلنواز، دلنواز. کجایی تو؟ دلنواز. به چشمات اعتقاد نداری آقا؟ نمیپرسی برای چی یهویی اومدم؟ همین که اومدی کافیه. بعدش همه سوالات، گله ها، شکایات تموم میشن. دلنواز احساس آرامش میکنه. حس میکنم به همه خواسته هم رسیدم و دیگه هیچی نمیخوام. باشه، اگه انقدر دوستم داری، انقدر جرأت داری، پس چرا حرفمو قبول نمی کنی دلنواز؟ چی میخوای آقا؟ بگو. برای انجام خواستت دلنواز یه لحظه هم صبر نمیکنه. پس قول بده، قول بده که هیچ وقت نزدیک کارا نمیشی، هیچ آسیبی بهش نمیزنی، هیچ وقت. قول بده لطفاً، بهم قول بده. اومدی این حرفو بزنی آقا؟ تو چی میخوای؟ چی میخوای؟ بگو، جواب بده. نخو باز کنم؟ باز کنم نخو؟ تو همینو میخوای دیگه، همینو میخوای. چه فایده؟ این عشق چه فایده ای داره که به میل و رضایت من نیستم؟ جواب بده، بگو. مگه نمیخوای از ته دلم بخوام، از ته دلم عاشقت باشم تا از ته دل دوستت داشته باشم؟ جواب بده. دلنواز فقط تو رو میخواد آقا، ولی راهی پیدا نمی کنم که به دلت برسم. بهت التماس میکنم، تو رو خدا عشق منو قبول کن، از ته دل منو بخواه. تو رو خدا، برای اینکه رابطمون رو درست کنم چه کارایی که نکردم، ولی تو یه ذره هم تلاش نمی کنی. یکم همراهیم کن آقا. بس دیگه منو امتحان نکن، دلت برام بسوزه. گره کارمو باز کن آقا. بفرمایید. دیگه خونه خودتون و همسایتون هر دوش محافظت شد. یعنی الان دیگه نمیتونه بیاد اینجا؟ تا وقتی خودتون اجازه ندین این طرفا پیداش نمیشه. چرا ما باید به اون هیولا اجازه بدیم بیاد خونمون؟ حالا ببینم اصلا میتونه آسیبی به همون بزنه؟ بله، این موضوع که همچنان برقراره. تا وقتی که کاملا جلوش گرفته نشده، تا اون موقع این نگرانی ادامه داره.
خب پس باید چی کار کنی؟ من که گفتم باید با یه عالم بزرگ ارتباط بگیرید که کاملا بتونه اجنه رو تسخیر کنه و قایقشون رو غرق کنه. باشه خوبه، همه سعیمون رو میکنیم. خدا کنه یکی رو پیدا کنیم، ولی حداقلش اینه که خونمون حفاظت شد. ولی خالد مگه میتونیم همش اینطوری تو خونه بگیریم بشینیم؟ گیریم فؤاد به خاطر نخ محفوظه. تو باید بری سر کار دیگه. من کارهای کوچیک موچیک دارم که باید برم بیرون از خونه. آخه چجوری این کارا رو کنیم؟ باشه خدا کمک میکنه، بالاخره باید یه کاری کرد دیگه. استاد و بزرگ خودم از این دنیا رحلت کردن. اگه ایشون زنده بودن حتما یه راهی برای این مشکل پیدا میکردن. من امید دارم که هنوزم همچین بزرگانی باشن که از خزانه علم لبریز هستن. همچین علمی که خدای متعال برای تسخیر کردن اجنه و موجودات دیگه بهشون عطا فرموده. باشه توکل به خدا، به امید خدا کسی پیدا میشه. شما بفرمایید داخل. بفرمایید داخل. دلنواز آخه چطوری بهت بفهم؟ چطوری بگم؟ من نمیتونم کارنو ترک کنم. همونطوری که تو منو دوست داری من کارنو دوستش دارم. نمیتونم بدون اون زندگی بکنم. خب تو این حرفو بفهم آقا. همونطور که تو نمیتونی کارنو ول کنی منم نمیتونم تو رو ول کنم. بعدم رابطه ما که قوی تره. ما ازدواج کردیم. انسان و اجنه نمیتونن ازدواج کنن. همچین چیزی تا حالا پیش نیومده دلنواز. هیچ وقت پیش نیومده. پیش اومده. تو قبیله من خیلی ها هستم. دروغ پشت دروغ. تو خانواده خودم بچه عموم تو لاهور با یه آدم ازدواج کرده و خیلی هم خوشحاله. تو رو خدا این دروغ گفتن رو، این همه دروغ گفتن رو کنار بذار لطفاً. تو به وسیله کارن به مامانش دروغ گفتی. تو فقط یه دروغگویی، چیز دیگه ای نیستی. هیچ چیز دیگه ای نیستی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو مامان، من دارم میام. آره هیچ مشکلی نیست، دارم. خداحافظ. مامانم زنگ زد، دارم میرم. دوباره کی میای آقا؟ نمیدونم، شایدم هیچ وقت دیگه. هیچ وقت. ببین دلنواز، برات بهتره که منو فراموش بکنی. چرا داری زندگی منو سخت میکنی ها؟ تو هیچ وقت نمیتونی منو به دست بیاری. اگرم بتونی دلنواز، اگرم بتونی، فکر کن من یه خواب بودم و بس. چون همه اینا عین خوابه، نمیتونه حقیقت داشته باشه. فراموش کنم؟ به آقا. مامان، اون نخه همینجا بود. خودم برش داشتم، ولی الان نیست. آخه چطور ممکنه؟ کجا رفته؟ باشه فعلا ولش کن. یه فاتحه بخون و بس. قبل از مغرب باید بریم خونه. بریم دخترم. نه مامان، نخ همینجا بود. از همینجا برش داشتم. آخه کجا رفته؟ یه جایی همینجا هست. کارن باشه، ببین چی میگم. میریم خونه صحبت میکنیم. فعلا بیا از اینجا بریم. زود باش. نه مامان. بیا بریم دخترم. فعلا از اینجا بریم. زود باش دختر. زود باش. برو دیگه. صبر نکن. برو. نه، من از اینجا خوشم میاد. هر وقت ناراحت میشم میام اینجا میشینم. خوبه. حالا کارتون چی هست؟
من به انسان ها محبت میکنم. اگر که یکی رو دوست داشتی چی؟ عاشق شدی چی؟ همچین چیزی پیش نمیاد. اگرم پیش بیاد اون هیچ وقت نمیتونه ولم کنه و جایی بره. هرچی بخوای همون میشه. هرچی بهم بگی همون کارو میکنم. بهت قول میدم هیچ وقت جلوی هیچ کسی ظاهر نمیشه. من نه هیچ وقت دوستت داشتم نه هیچ وقت از ته دل خواستم دلنواز. خودت هم اینو خیلی خوب میدونستی. نمیتونستم این کارو بکنم دلنواز. هیچ وقت نتونستم. یکم کنارم باشه. بس کن امتحانم نکن. یکم دلت برام بسوز آقا. گره از کارم باز کن آقا. دلنواز کی اومدی؟ خانم کوچیک، شما به هم گفته بودید برای اینکه دل آقا رو ببرم، بتونم یه جایی تو قلبش برای خودم باز کنم، باید روشم رو عوض کنم. آره گفته بودم. با این کارایی که تو داری میکنی ازش به جز نفرت چیز دیگه ای به دست نمیاری. خب به هم بگین، به هم یاد بدین چی کار کنم که بتونم دل آقا رو ببرم. من خودم هم نمیدونم، ولی کسی رو که دوست داری باید همه چیزشو دوست داشته باشی. پس شما چرا زن بچه آصف رو قبول نمی کنین؟ تو نمیفهمی، اون بحثش جداست. بحثش جداست؟ خب شما آصف رو دوست دارید، بحثش جداست چیه؟ آره ولی تو عشق که دروغ نمیگن دلنواز. آقا با من ازدواج کرده خانم کوچیک، من زنشم. اون دختره هیچ کسش نیست ولی اونو از قبل دوست داشته. من از کی پابند زمان شدم؟ باشه این موضوع رو ول کنید. فقط اینو به هم بگید که من چی کار کنم بتونم دل آقا رو ببرم. کمکم کنید. من نمیتونم بدون آقا زندگی کنم. عشق به معنی به دست آوردن خوشی نیست، به معنی هدیه دادن خوشیه. بهش هر چیزی رو بدی که به خاطرش میتونه خوشحال بشه. برای این باید دلتو از سنگ کنی، باید خیلی از کارایی رو بکنی که برخلاف فطرتته. دور تا دور خونه آقا رو حصار زدن، نمیتونم برم داخل. دور تا دور خونش. ولی برای اینکه تو دلش جا باز کنی باید بری تو خونش.
کی داره زنگ میزنه؟ فؤاده؟ تو رو خدا کارن، لطفاً گوشی تو جواب نده. معلوم نیست دوباره اسیر چه مصیبتی بشیم. مصیبتایی که تو قسمتمون نوشته شدن رو باید ببینیم دیگه. الو؟ خدا رو شکر حالت خوبه. من خیلی نگرانت شده بودم. برای چی به هم زنگ میزنی؟ خودت به هم گفتی که با تو و خانوادت دیگه کاری نداشته باشم. دیگه هیچ ارتباطی نداشته باشیم. چی؟ من که این حرفا رو زدم؟ حالت خوبه؟ روزی که مامانم از خونه بیرونت کرد. چی داری میگی عزیزم؟ واسه چی این حرفا رو بزنم؟ آخه خودم میدونم اون روز دلنواز تسخیرت کرده بود. خودم اینو میدونم. حتی شاید دلنواز رو نمیشناسی. کارن لطفاً چند لحظه بیا پشت بوم. لطفاً. من بهت همه چی رو میگم. خیلی چیزا باید بهت بگم. لطفاً. من دلنواز رو میشناسم. همه اون اتفاقایی که توی اون خونه سرت اومده رو همه رو میدونم. مادرت همه چی رو به هم گفته. تو میدونی؟ پس واسه چی نمیای ببینمت عزیزم؟ واسه اینکه مامانم باهات اون رفتار رو کرد. ولی الان مامانم همه رو فهمیده فقط. اون بازم اومده بود. کی؟ دلنواز؟ کی؟ 2 روز پیش. گوشی رو بده به من. الو؟ ببین فؤاد، میخوام باهات حرف بزنم. گوشی رو قطع نکن. پسرم، من متاسفم. ازت عذرخواهی میکنم به خاطر رفتار بدی که باهات داشتم. ولی ببین، اون روز میخواست بچه‌مو بکشه. باور کن ما نمیتونیم با این جن و پریا بجنگیم. ما 2 تا زن تنهاییم. کاری ازمون بر نمیاد. اگه جون کارن برات عزیزه، پس فعلا باهاش هیچ ارتباطی نداشته باش تا وقتی که اون اجنه دست از سرت بردارن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کیه؟ سلام خاله. ماریا، تویی؟ ممکنه بیام تو؟ آره عزیزم، اینجا خونه خودته. برای چی داری اجازه میگیری؟ نه خاله، برای اینکه بیام تو باید به هم اجازه بدین. میدونم مامانم به خاطر من خیلی حرفای بدی بهتون زد. تماسی هم باهاتون نگرفت. حتما از دستش ناراحتی. چرا داری مثل دیوونه حرف میزنی دختر؟ اینجا خونه خودته. پس یعنی میگین بیام داخل؟ آره اجازه دادم بیای داخل، وگرنه خودم دستتو میگیرم میارم تو. بیا. اصلا چه نیازی هست که بخوای اجازه بگیری؟ اینجا خونه خودته. بیا عزیزم. حال مامانت چطوره ها؟ اومدی خونمون، خیلی خوشحالم کردی. بیا خیلی خوشحالم کردی. فکر میکردم دیگه هیچ وقت نتونم صورت حمیده رو هم ببینم، ولی الان که اومدی خونمون رو روشن کردی عزیزم. خاله، فؤاد کجاست؟ فؤاد تو اتاق خودشه. امروز عموت هم خونه است. بگو ببینم عصبانیت مامانت کم شده یا که نه هنوز عصبانیه؟ راستش رو بخواین هنوز چیزی از عصبانیتش کم نشده. بهتره که بهش زنگ نزنین. من نمیفهمم مامانم چرا اینقدر عصبانی شده. آخه وقتی تو حالت بد شده بود تو بیمارستان بستری شدی. اون فکر کرده به خاطر ما بوده که ازت مراقبت نکردیم. فقط برای همینه که از من ناراحت شده. جدی؟ آخه این که اشکالی نداره. کی سر این مسائل کوچیک رابطه‌اش رو به هم میزنه؟ حالا ولش کن. بهم بگو ببینم چی میخوری، زودی برات درست کنم بیارم. هیچی خاله، گشنم نیست. ظهر دیر نهار خوردم. میشه برم فؤادو ببینم؟ فؤاد تو اتاقشه، من هم داشتم میرفتم. بیا تو هم کمکم کن. بعد صداش میکنیم بیاد. باشه عزیزم؟ نه اصلا. منظورم اینه که من که اومدم همه کارهای خونه رو خودم میکنم. باشه، خیلی خوب دخترم. بعد منو صدا کن. باشه؟
الو جان کارن. وای فؤاد، زودی بگو، نمیتونم زیاد حرف بزنم. مامانم رفته یه جا کار داره. باشه من باید ببینمت. وای فؤاد، تو که با مامانم صحبت کردی، دیدی که چی میگه؟ چطوری ببینمت؟ عزیزم لطفاً بهش بگو که من یه عامل رو صدا کردم، اون با دعا دور خونه رو حصار زده. شماها محفوظین، اون نمیتونه بیاد توی خونه. اصلاً به حرف من گوش نمیده. خیلی ترسیده. عزیزم حداقل سعی تو بکن رازیش کنی، یا حداقل یه بار بیا ببینمت لطفاً. نه الان نه، ولی فردا حتما همه سعیمو میکنم. سعی نه، قول بده. باشه قول میدم، ولی فردا بهت زنگ میزنم میگم کی میتونم ببینمت. باشه من منتظرتم. باشه. به به، چه بوی خوبی را انداختی. چی پختی ببینم؟ پلو قرمه با سالاد درست کردم. جدی میگی؟ تو خونه که برنج نداشتیم. برنج بود اونجا، اون بالا گذاشته بودم. جدی میگی؟ حتما فراموش کرده بودم. دقیقا همون قرمه‌ای رو پختم که شما درست کرده بودین تو اون یکی خونه وقتی من اومده بودم. یادتونه که نه بابا، خدا رو شکر از اون خونه نجات پیدا کردیم. اسم اون خونه نحس و نیار دخترم. تو قرمه دارچین نزدم. آخه فؤاد دوست نداره. آره باشه، تو خسته شدی دیگه، برو دست و صورتتو بشور، من غذا رو میکشم. اما فؤادو صدا کنم؟ آره صدا کن، برو صداشون کن، من غذا رو میکشم. چه کلمه عجیبیه ها. منظور، جایی که منظوری باشه اونجا عشق نیست. جایی هم که عشق نیست اونجا باید منظور رو قبول کرد. ماریا، از که اینقدر سخت حرف میزنی؟ از عشق هیچی سخت‌تر نیست. برای همین تو عشق همه چی مشکل به نظر میاد. من فقط دارم سعی میکنم عشق تو رو بفهمم. صبحانه چی درست کنم؟ داشتم فکر میکردم برات حلوا پوری درست کنم. هرچی خودت میخوای درست کن. ماریا، اون روز خیلی باد رفتار بدی کردم، بیادبی کردم، ازت عذرخواهی میکنم. نمیدونم واقعا چیم شده بود، نمیفهمم چیم بود. منو ببخش لطفاً، منو ببخش. هیچ اشکالی نداره. من از هیچ کدوم از رفتارات ناراحت نمیشم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.